سلام بچه‌ها، چطورین؟ تو این ویدیو از دوره نتورک پلاس می‌خوایم با همدیگه مپ نتورک درایو ایجاد کردن رو یاد بگیریم. اینکه مپ نتورک درایو به چه دردی میخوره الان بهتون میگم. ما توی ویدیوهای قبل دوره نتورک پلاس یاد گرفتیم که چطور پوشه ها رو شیر کنیم و بهشون سطح دسترسی بدیم. حالا میریم توی شبکه برای سیستم های مختلف شیر فولدر ایجاد میکنیم و این شیر فولدر ها رو میخوایم در اختیار افراد مختلفی توی شبکه قرار بدیم. این افراد برای اینکه به پوشه شیر شده دست پیدا کنن، همون جوری که توی اون آموزش ها بهتون گفتم، باید توی ران برن توی حالا توی CMD نریم، ولش کن. توی ران بزنن _ آدرس IP. حالا من یه آدرس IP همینجوری الکی می نویسم. آدرس IP جایی که شیر فولدر روش هست رو بنویسن و بنویسن _ نام پوشه شیر شده. این کار رو باید انجام بدم. خب شما تصور کن من کارمند با مثلا 50 سال سن اصلا دانشی نسبت به کامپیوتر ندارم که بخوام مداوم هر بار که میخوام به یک شیر فولدر وصل بشم برم و ران رو بیارم و آدرس محل قرار گرفتن اون شیر فولدر رو تایپ کنم، اسم شیر فولدر رو هم به خاطر بسپرم تا بتونم بهش کانکت شم. حالا موضوع سخت‌تر میشه وقتی که من کارمند پیر با چندین شیر فولدر باید کار کنم که این شیر فولدرها در محلهای مختلف روی کامپیوترهای مختلفی قرار گرفتن. یعنی برای دسترسی به هر کدوم باید بدونم این پوشه روی کدوم دستگاه هستش، اون یکی پوشه روی کدوم دستگاه هستش و کار برای من سخت میشه. حالا یا باید IP اون دستگاه رو حفظ کنم به خاطر بسپارم، یا باید نام اون دستگاه رو به خاطر بسپارم. در هر صورت این وظیفه رو من محول کردم به کارمند که این کارمند میتونه یک فرد پیر و بدون دانش در واقع آیتی باشه یا یک فرد جوان و کاملا بی اطلاع از کامپیوتر که خیلی زیاد وجود داره توی سازمان ها که افرادی رو داریم که هیچ دانشی نسبت به کامپیوتر ندارن و کارهای این چنینی براشون سخته. پس باید ما به عنوان کسی که توی حوزه شبکه کار میکنیم و ادمین شبکه هستیم راهکارهای ساده ای رو پیاده سازی کنیم تا درگیر کارمندها نشیم. این راهکار در ساده ترین روش خودش ایجاد مپ نتورک درایو میشه. با مپ نتورک درایو ایجاد کردن شما کاری که میکنید خیلی ساده است. شما وقتی توی کامپیوترتون میرید یک مثلا وارد دیسپیسی میشید، لیست درایو های کامپیوترتون رو میبینید. حالا ما میخوایم با مپ نتورک درایو کاری کنیم که اون شیر فولدری که من باهاش کار دارم مثل یکی از درایو ها اینجا بهم نمایش داده بشه. چجور این کار انجام میشه؟ خیلی ساده است. خیلی ساده. شما کافیه یه شیر فولدر یه جایی داشته باشید. مثلا من میام اینجا روی این سیستم یک شیر فولدر درست میکنم. سطح دسترسیش اصلا برام مهم نیست. مثلا این شیر فولدر اسمش شیر باشه و شیرش میکنم. پس ما یه جایی روی کامپیوتری یک پوشه شیر شده داریم و قراره شیرش کنیم. پس من اینجا عمل شیر رو برای این پوشه انجام میدم. حله. بله. حالا کاری که انجام میدم در ادامه مسیر اینه که میرم پشت سیستم کسی که میخواد به شیر فولدر متصل بشه، روی دیسپیسی راست کلیک میکنم و گزینه مپ نتورک درایو رو انتخاب میکنم. بعد از اون توی قسمت فولدر آدرس شیر فولدر رو مینویسم. یعنی چی؟ _ آدرس IP یا نام اون سیستمی که شیر فولدر روش هست 192.168.50.90. من IP این دستگاه هم ncpa.cpl رو بزنم. IP این دستگاه هم 5090 هستش. پس اینجا تایپ میکنم 192.168.50.90. اسم شیر فولدرم چیه؟ شیر. و
توی قسمت بالا گزینه درایو رو از منوی کشویی یک درایو لتر براش انتخاب میکنم که دیفالتش زد هستش، من میگم بذار همون باشه. درایو لتر چیه؟ همه ما میدونیم توی ویندوز وقتی وارد دیسپیسی میشیم هر درایو یک حرف بهش اختصاص داده شده. درایو C، درایو D، درایو E، درایو F. این حرف میشه درایو لتر. من الان دارم تعریف میکنم که وقتی مپ درایو رو درست کردم و اینجا اضافه شد با چه حرفی نشونش بده؟ میگه با حرف Z نشونش بده. حل. بس گزینه پایینی بهت میگه که ریکانکت ات ساینین، یعنی این تیک بذارید خورده باشه و هیچ وقت برش ندارید، به خاطر اینکه هر بار که ویندوز شما روشن میشه، این کامپیوتری که دارید مپ نتورک درایو روش ایجاد میکنید، هر بار روشن میشه اتوماتیک کانکت میشه به این شیر فولدر و توی دیسپیسی که میرید به صورت فعال هستش، میتونید ازش استفاده کنید. بذارید باشه. گزینه بعدی برای حالتیه که شما اگر قبلا با اعتبار یک یوزر به اون سیستمی که شیر فولدر روش هست، یعنی 5090 کانکت شده باشید، اون اعتبارنامه روی سیستم شما کش شده. یعنی شما هر بار که بزنی // 192 168 5090، چون قبلا من یه یوزر پسورد برای ارتباط با 5090 تایپ کرده بودم، الان دیگه ازم نمیپرسه و با اعتبار همون کانکت میشه. الان نگاه کنید، بدونی که من ازم یوزر پسوردی بپرسه کانکت شد. چرا؟ چون من قبلا به 5090 متصل شدم، یه یوزر پسورد ازم پرسیده اون سیستم، تایپ کردم و دسترسی داشته و متصل شدم. حالا دفعه بعدی که میزنم دیگه ازم پسورد نمیپرسه، چون اون پسورد کش شده روی سیستم من. اینها رو توی درس جلسات قبل راجع به شیرینگ که صحبت کردم کاملا توضیح دادم، حتما اونا رو ببینید. حالا این داره میگه اگر میخوای با اعتبار یک یوزر متفاوت نسبت به اون یوزری که باش کانکت شده بودی دفعه قبل کانکت بشی به این شیر فولدر، این تیک رو بزن. فینیش رو که میزنی من ازت یه یوزر پسورد جدید میپرسم، یوزر پسورد دلخواه جدید تو وارد کن. من میگم نه، با همون اعتبار میخوام کانکت بشم و فینیش رو میزنم. یک مپ نتورک درایو برام ایجاد میشه. میگه چی؟ میگه شما به پوشه شیر دسترسی ندارید. حالا اینکه چرا من به پوشه شیر دسترسی ندارم میتونه مربوط باشه به بحث پرمیشن ها، مخصوصا اینکه تو درایو C توی دسکتاپ هم ساختمش، پرمیشن ها تلفیق میشن. پس من اینجا میام یه دستکاری میکنم توی پرمیشن ها، ادیت میزنم، اد میزنم، ادوانس میزنم و یوزر ادمنستریتور رو که با اعتبارش کانکت شده بودم یه دسترسی بهش میدم. اینا رو راجبش صحبت کردم قبلا، یعنی دیگه الان لازم نیست راجبش تکرار مکررات در واقع بشه. یک بار دیگه الان من برم 5090 رو بیارم به شیر، الان باید بتونم وصل بشم. دسترسیم حل شد. آموزش این دسترسی ها رو من توی ویدیو قبلی دادم. خب بگذاریم. فینیش که زدیم ایجاد میشه. نگاه کنید بچه‌ها، دسترسی اگه باشه ایجاد میشه. الان ایجاد شد برای من، مثل یک درایو اینجا داره نمایشش میده، درایو Z. من میتونم خیلی ساده واردش بشم و ببینم. توجه داشته باشید، من هر بار که وارد دیسپیسی بشم این هستش اینجا و میتونم ازش استفاده کنم. هر چیزی توی اون پوشه قرار بگیره، من توی این پوشه میرم چیکار میکنم؟ یک نیو فایل ایجاد میکنم. مثلا یه دونه فایل ورد ایجاد کنم، یه دونه فایل تکست ایجاد کنم. کجای نیو تکست ایجاد کنم، اینو ببندم. حالا برم اینجا توی اون سیستم و ببینم که اینجا واردش میشم چیزی هست، میبینم بله. خب پس این میشه روش ایجاد مپ نتورک درایو. روش های دیگه هم هست، میخوام بهتون بگم. قبل از اینکه روش های دیگه رو بگم، بچه‌ها میتونید این اسمو عوض کنید. شما خیلی راحت روش کلیک کنید یا راست کلیک کنید، گزینه رینیم رو انتخاب کنید، میتونی خب هرچی دوست داشتی بنویسی. هیچ تأثیری توی تغییر نام اون دست در واقع پوشه نداره. اینجا این نام برای سمت شماست، هر چیزی بنویسید اینجا اعمال میشه. هیچ تأثیری روی نام این پوشه شیر شده روی سیستم در واقع مقصد ندارد. خب حالا من دیگه نمیخوام این مپ نتورک درایو رو داشته باشم، راست کلیک میکنم روش، دیسکانکت رو میزنم. وقتی دیسکانکت بزنید توجه داشته باشید که این مپ نتورک درایو چی میشه؟ قطع میشه. دوباره میخوام ایجادش کنم، دوباره همون پروسه رو طی کن. اینجا
192 168 50 90 share و فینیش رو میزنم. دوباره برای من ایجاد میشه. درست شد؟ یه موضوع مهم کلا راجع به شیر فولدرها بگم. بچا کلا به هر روشی به منابع شیر شده دست پیدا کنید. اگر اون منبع رو پاک کنید، دسترسی پاک کردن داشته باشید، نه در ریسایکل بین سیستم شما میاد، نه در ریسایکل بین همون سیستمی که شیر فولدر روشه. کلا انگار شیفت دیلیتش کردید. پس حواستون باشه اشتباهاً چیزی که شیر شده و از طریق شیرینگ بهش دست پیدا کردید، مثل الان من، اگر پاک کنم انگار شیفت دیلیتش کردم. نه توی ریسایکل بین من ظاهر میشه، نه توی ریسایکل بین نقطه هدف. به این نکته حواستون باشه. خب حالا من میخوام روش دیگه ایجاد مپ نتورک درایو هم بهتون بگم. یه روش جالب. مثلا تو دسکتاپ میخوام ایجاد کنم. شما راست کلیک کنید، نیو بزنید و شورتکات رو انتخاب کنید. اینجا بزنید // 192 168 50 90 share و برید مرحله بعد. اینجا یک اسم ازتون میپرسه، هر اسمی دوست داشتید تایپ کنید. شیر مثلا این اسم دلخواهه، فینیش میزنم و ساخته میشه. حالا روش دبل کلیک کنم مستقیما به اون ور متصل شد. پس اینم یه جورایی مپ نتورک درایو شورتکات ساختم. حالا اگه دوست نداری آیکونش این باشه، خب توی پروپرتیز برو و توی قسمت چنج آیکون هر شکلی که دوست داری رو براش ایجاد کن. مثال میزنم، مثلا من میخوام این عکسه باشه دیگه، دلخواه شماست، فرقی دیگه نمیکنه. اینم میشه داستان مپ نتورک درایو درست کردن. داشتم اشتباها میگفتم شیرینگ. خیلی راحت میتونید روی هر سیستم هر تعداد خواستید مپ نتورک درایو درست کنید. یعنی اینکه من میتونم الان روی این سیستم 3-4 تا مپ نتورک درایو برای ارتباط با چند شیر فولدر در سیستم یا سیستم های مختلف ایجاد کنم. هیچ محدودیتی وجود نداره. هر موقع هم که نخواستمش پاکش میکنم. حالا چه به این شیوه شورتکات باشه پاکش کنم، اصل اطلاعات پاک نمیشه، یا اگر به روش قبلی بود که دیسکانکت میکنید، هیچ مشکلی پیش نمیاد برای شما. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. سابسکرایب کردن و حمایت کردن و ارسال قلب قرمز در کامنت های یوتیوب فراموش نشه. بسیار سپاسگزارم که حمایت میکنید. خدا نگهدار.